نوتبوک LM 2 تا بخش به سرویس خودش اضافه کرده. من قبلا کل این بخشا کامل چیزای مختلفشو براتون گفتم. این 2 تا بخشو جدیدن اضافه کرده با سرویس نانو بنانا پرو. این بخشا اضافه شده و بهش گفتم که نقش UI UX در موفقیت سایت چیه و کامل توضیح داده به این عکس برامو درست کرده و اینور UI اینور UX و حالا چشمی که دارم تماشا میکنم واقعا برای منی که بخوام اینو درست کنم با 1000 زحمت چشم در میاد و به راحتی اینجا برامو درست کرده و اینجا معینش کرده برای چه کاریه برای چیه و کامل بهمون توضیح داره میده و برای مدرسا و برای بقیه عزیزان به کار میاد. حالا برای دوست داشتی میتونی یه دونه عکسی درست کنی برای حالا تابلوی جایی استفاده کنی ازش و اینجا هم کامل داره توضیح میده که UI UX چیه و چه کار داره میکنه. اینجا میگه UX پشت صحنه است و UI جلوی صحنه است و چیزی که داره کاربر میبینه اینور چیزی که کاربر نمیبینه و اینجا هم کامل داره UX توضیح میده و همونطور که دارم چشمی نگاش میکنم واقعا چیز جذابیه، واقعا عالیه. خب حالا وقتی هم که بخوام دانلودش کنیم فرمت PDF مون میده و میتونیم داخل جاهای مختلف ازش استفاده کنیم. همین فایل داخل کانال تلگرامم براتون میذارمش. آموزش کامل نوتبوک LM که گذشته دادم زیر همین ویدیو لینکشو میذارم، دوست داشتی برو تماشا کن و کاملتر این سرویس یاد بگیری. و این 2 بخشم گفتم که اضافه شده و اینم بهتون اطلاع بدم که چطوری درست میشه. مقاله رو که مثل قبلا آپلود کردیم و گذاشتیم داخلش و این دکمه رو میزنی و براتون درست میشه. حالا من گفتم چون این طولانی میشه از قبل درست کردم و بهتون نشون بدم که خروجیش چطوریه و وقت شما هم گرفته نشه بابت اینا و چیز خاصی هم نداره، فقط مقاله رو میذاری و روی دکمه میزنی و خروجیش میشه اینا. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی. اگر این آموزش به دردت خورد برای بقیه عزیزانم بفرستی. لایک، کامنت و ساب فراموش نشه.